آقا این خانم گارانتی نداره؟ من از اول همین شکلی بودم به قرآن. این چه ورزشی شکافتی؟ خب چیکار کنم؟ ایرانی‌ها همه موهاشون اینطوری وز داره. نشون بدم. استرالیایی نیستیم که. دور بزن دور. چرا اینطوری میکنی حالا؟ چی آقا مویه؟ امروز این تو آقا در واقعیت اینجوری نبود موات. من چیزی که ما اون- میبینیم به عنوان اون پگاه جلوی دوربین با این فرق من داره. 8 خاکی میستر اینجا. حدود 8 سال ولی خدایش 10 سال خوشگله. من شوخی جدی واقعا فرش قشنگه. من دوست دارم. اگه بذارم همش فر بمونه با خوشگل. نمک که منم دوست اینجوری میشم. دارم. اگه همش فر باشه کل ولی شیری الان میشی. نمیدونم. میخواد اینجا قیچی کنم خب به جای اینکه ولش کن. میخواستم چی بگم؟ اول از همه سلام علیکم. چطورین؟ خوب هستین؟ امروز این آقا تصمیم گرفته موهای منو صاف کنه. این آقا تصمیم نگرفته. من توضیح بدم. من تصمیم به کمک گرفتم. خب چون دیدم شما تصمیم به کمک به خودم گرفتم واقعیتش. خب. چون دیدم که شما هر 2 هفته یه بار میره همون. خب خواستم به خودم کمک کنم. بعد ازش علت جویا شدم. گفتم چرا این 12 روز سکن نمیره همون. شوخی میکنم. بعد دیدم واقعا هر دفعه که میره همون 2 ساعت و نیم داره موها رو صاف میکنه، اول خشک میکنه. بعد صاف میکنه. بعد پدر موها رو انقدر هر خوش 2 هفته هم میکنه. نیست، هر 3-4 روزه. هر یه هفته. پدرام از وقتی که ما ازدواج کردیم یه روز در میون به من میگه برو همون. یعنی مثلا الان من دیروز همون بودم، فردا از سر کار میاد میخوای بری همون؟ برو همون. یه همون برو. یکی همون، یکی این که موهاتو تو خونه واکن را برو. آفرین. یکی این که چند تا چیز کلا خب. روش حساسه دیگه. آفرین. یعنی کلا 24 غذا بخور. یعنی اینو امروز بخور. صبح من واسش یه کاسه یه روز تعطیل که خونه بودم یه کاسه میوه خرد شده درست کردم هیچیشو نخورد. یه صبحونه آدم اصلا- وقتی صبح پا میشه میتونه یه چیز بخوره. بله. نمیتونه 100 تا چیز پس چرا من بخوره. هم تخم مرغ خورم صبح میوه پا خرد شده میز درست کرده. آقا من نمیتونم هم مثلا مربا بخورم، هم پنیر بخورم، هم تخم مرغ چرا شما بخورم، هم نمیتونی؟ خام عسلی بخورم. درست کردم. بخور. بابا دست از سر من ورد. به جای اینکه شوهرش صبح براش صبحونه درست کنه یه روز شوهرشون از پاشه صبحونه از این ور تا اون ور صبح شوهرش درست کنه شوهرش هم صبحونه درست کرده بازم نمیخوره. ای دیگه خدا. اینطوریه دیگه. آقا خلاصه. نکن. چیکار؟ نه من گفتم بکنی. نه من عشق خودم بود. خواهش میکنم. آفرین. خب یه چیزی میخواستم بهتون بگم. کلا سرنوشت موهای من، ما ایرانی ها یک موهای وز و حالت ولی داریم. خداییش جدا از شوخی من واقعا موهاتو دوست دارم. حیفه. آره دیگه همینی که هست دیگه. همیشه هم که میرم سالن همینو میگه. حالا میخوام بهتون بگم داستان چیه. ما یک موهای حالتدار خوشگلی داریم واقعا ایرانی‌ها. نمیگم زشته. بعضیا هم فر ریزن که تو کشورهای دیگه مثل استرالیا اصلا این موها نیست. خیلی کم پیش میاد استرالیایی موهاش فر باشه یا حالت دار باشه. همه لختن. حالا داستان چیه؟ اگه شما به این موی فر برسی، همون بری، اینجوری جنگولک پنگولک کنی، خوشگل و خوشحالت میشه. اونم برای یک روز. یعنی از همه اومدی بخوابی فرش بلنشی کردی، دیگه تمام شده. بخوای بلنشی این فر شده وز و موهات گوریده و تمام موها خانوما چی رو شده؟ گوریده تو هم و تمام خانومایی که می‌بینی موهاشون این سیم ظرفشویی میشه. حالا در مالزی که من زندگی میکردم، من مهماندار هواپیما بودم تو مالزی. بعد همیشه باید موهامون خوشگل بود، خودمون خیلی آراسته بودیم تو هواپیما. اینجوری بود که اگه یه پروازی داشتیم تیک آفش ساعت 2 شب بود، من باید بلند میشدم مو تو کن، صاف کن فلان اینا. بعد فهمیدم تمام همکارای من مالایی‌ها اونا خودشون با اینکه موهاشون صافه، آسیایی‌ها خیلی موهاشون صافه دیگه، مخصوصا مالزی اونورا، ولی موهاشون رو صاف میکردن، میرفتن یه جا سالونای ریباندینگ میکردن. یعنی ریباندینگ و این داستانا همه از آسیا میاد، خیلی روش آسیاییه. بعد من شروع کردم رفتم یه سالونی نشستم، این موهای اینجوری رو برام لخت کرد صاف. بعد اومدم بیرون اومدم خونه اومدم دیدم ای موهای من صاف شده، دوباره همون. یعنی این صافی دائمی بود و من معجزه رو اون موقع فهمیدم. کی؟ 7-8 سال پیش. بعد گفتم خدای این چقدر خوبه. بعد مثلا 3-4 ماه گذشت، ریشه موهای من وزوزی، یعنی ریشه خورده فر اینجوری بالا، بقیه صاف. هی من میرفتم ترمیم تا اینکه من از مالزی اومدم ایران و گفتم خدایا من الان این صافی رو کجا برم؟ چه متخصصی تو ایران میتونه موهای منو صاف کنه؟ چرخیدم دیدم علم صافی مو همونقدر که به مالزی رسیده به ایران هم رسیده، بلکه بیشتر.
با روش موهای خودمون. یعنی ما ایرانی ها یه مواد دیگه‌ای باید بذاریم، بیشتر باید بذاریم. صافی که ما میذاریم مثلا برزیلیه، برندش و این داستانا. رفتم سالن نشمیل که تو تهران و یکی از دوستای خودم بعدن شد کسی که پیشش میرفتم موهامو درست میکردم. من همیشه 4-5 سال رفتم پیش نشمیل. قبل از مهاجرت هم رفتم پیش نشمیل، موهامو صاف کردم. این پایینایی که میبینید صافه، البته الان مثلا بعد بهش ماسک و اینا میزدم که نزدم چون میخوام مواد بذارم. ماسک و اینا بزنی این لخته، یعنی شما هیچ گوریدگی در این نمیبینی. آقا پدرام نگاه کن. ولی این بالا و حتی از پشت اگه بخوام بهتون نشون بدم، ریشه موهامو اگه نگاه کنید کاملا یه ریشه حالتدار و فرفریه تا اینجایی که 1 سال موهام در اومده. یعنی این حجمی که شما میبینید اینجا به پایین صافه مال قبله، از اینجا به بالا که اینقدر پف‌پفی و فرفریه مال ولی خداییش قشنگه. مقداریه که خیلی خوشگله. مقداریه که اینجا در اومده. حالا اینجا هم سالن هست، همین آسیایی‌ها اینجا اومدن استرالیا رو گرفتن دستشون. موهای مهاجرا، موهای هر کی دوست داره رو صاف میکنن. جاری من رفت موهاش تا اینجا بود، $500 داد صاف کرد. من اگه برم بعد $2000 بدم و گفتم چه بهتر از شوهر خوب. خب این مواد رو خریدیم. استاد بده اجازه بده. خلاص آقا تصمیم به این شد که من به پگا کمک کنم. رفتم یه سری سرچ و ساتوره کردم. سرچ و ساتوره؟ آره، یعنی سرچای بسیار عمیق. ساتوره مرحله بعد سرچ. بله. انواع ویدیوهای هندی. یعنی من راست میگه، شبا دیدم یوتیوب داره در مورد مدل مو، چه مویی برای کی خوبه، چه محصولی واسه چی خوبه، اینا نگاه می‌کرد. توضیح بدم. خلاصه در قبلا پگا همونجوری که گفت ریباندینگ بود. بعد از ریباندینگ پروتئین تراپی و این داستان ها اومد، دوباره یکم بوم میداد موادش. ریباندینگ خیلی بوم میداد. جدیدترین موادی که در خدمت شما هست، خانمای عزیز توجه کنید. خانمای عزیز، مواد نانوپلاستی است. این چیزی که هست حالت کار کرده عملش هی بهتر شده. بو اونقدر نمیده، رو بیشتر ما میتونیم بذارین. کمتر میسوزونه. ایشالله کمتر میسوزونه. ایشالله هم شبیه خودش بیمو نشن. آره. خلاص این بهترین چیزی بود که پیدا شد. بهترین چیزی بود که اینجا پیدا شد و کلی هم پولش دادیم. چقدر پولش دادیم؟ $200 پول ایشونو دادیم. فقط $200 محصوله. شما فکر کن بری سالن خب این پول ما رو بده. حالا یه دونه اینه برای من ولنتاین خریدم. نه پول کارم الان میخوام از کمر اینا بذارم. از کمر بذار موهای منو صاف کن صحبت. آره. خلاص آقا ما تصمیم گرفتیم که موهای پگا رو صاف کنیم. در پروسه هم با شما هم با ما همراه خواهید بود. اگه دوست داشتین میتونین این کارو انجام بدین. خب ولی ما هیچ مسئولیتی قبول نمی‌کنیم. پشتش نوشته کارش چیه. ولی ما اون دوستمون که تو ایرانه عکس محصول بهش دادیم، خانم نشمیل، متخصص، یعنی روزی 10 تا مو زیر دستشه. اونم برام مراحل فرستاد قدم به قدم. خیلی پیچیده است ولی از دور بخواین انجام بدین ایشالله بیشتر وقت میگیره تا اینکه. آره خیلی وقت. الان یه روز تعطیلمونه کاملا. پدرام خونه است، من خونم. من مطمئنم تا آخر شب ما درگیر این موییم. کار زیاد داره، یعنی اینجوری نباشه فکر کنین الان من به شوهرم بگم بکنه. بعد شوهر خیلی خوبی داشته باشین تا این کار انجام بدید. بازم تاکید میکنم خیلی خوب. بعد حالا جالبه که دیشب ما داریم پلن میچینیم که امروز این کار رو انجام بدیم. من به پگا میگم پگا جان بذار ازت خواهش میکنم بذار من کارامو بکنم، بذار با وقت این کارو بکنم، بذار تو به من نگو تمومش کن چون من استرس میگیرم. یعنی بازم من میخوام بهترین کار ولی خلاصه ما یه دونه صندلی آوردیم این وسط که من بشینم، تنظیم میشه، بالا پایین میره. چقدر بخندیم، چقدر دعوا کنیم تو این ویدیو. واقعا شاید با هم دعوامون بشه. چرا؟ از لانگ از کله منو نسوزونی موها نریزه. سیب میذارم دیگه، تم میذارم. امضا میکنی به من بدی؟ دیگه چیکار کنم؟ من که عقلمو سپردم دست تو. من عشقم میخوای نکنی. نه تو گفتی هیچی نمیشه. ایشالله تا اونجا که من میدونم. خلاصه الان اولین کاری که باید بکنیم، من بهتون بگم اگر خواستین عقلتون رو بدید دست ما و این کاری که ما داریم میکنیم و تو خونه بکنید که ما ریسکش رو قبول نمیکنیم و پیشنهاد نمیدیم. ما عقل نداریم، شما عقل داشته باشین. بریم پیش نشمی. این محصولی بود که ما فکر کردیم بهترین خریدیم. فلپس نانوپلاستیا. فلپس اینه اسمش. بعد موهاتونو با شامپو کامل میشورین.
خشک میکنین یه جوری که تمام موها خب خشک بذار بشه. لول به لول بریم جلو دیگه. نه اول بگیم من چیکار کردم. موهامو شستم، آره. فقط سشوار گرفتم. موها رو خشک میکنین. حالا یکم این تو نم داشته باشم بد نیست که همینجوری که الان هنرجوی گرمی و نمشو گرفتن خوبه، چون که یکم عزیز به همش. اکتیو شدن مواد کمک میکنه. خب حالا وقت مواد گذاریه. من موهام نصف صافه، قبلا انجام دادم، نصف فره. معلم ما، استاد ما گفتش که اون قسمت هایی که فره تازه در اومده رو مواد بزن، بعد آخر سر برگرد مواد با دست یا با شونه به پایین ها هم بکش. در ابتدا همه مو رو نزن، ولی شما اگه موهاتون کامل فره اگه تا این کار نکردین همه رو باید بذارید. همه رو باید بزنید. مواد گذاری از پشت به جلو انجام میشه و بعد از اینکه کلی مواد گذاشتیم چند دقیقه استراحت میدیم؟ موها رو میبندیم بین 45-50 تا 1 ساعت و نیم. همین طرف ها بستگی به ضخامت و فری مو داره، ولی چون پگاه موش قبلا این کار اتفاق افتاده همون 50 دقیقه فکر میکنم کافی من باشه. موبایلمو بیارم برم گوشیم، انگار که مثلا سالن اومدی پاتو میندازی. خانم جان چه قهوه‌ای میخوریم براتون درست کنم؟ قهوه برام درست کن بعدا. واقعا دلم قهوه بخواد. مرسی. حالا خب. برو اون مشمع رو بیار ببند. مشمع چی ببندم؟ دور من دیگه مواد بهم نریزه. ریخت دیگه تیشرت کثیف میشه. تیشرت نو پوشیدم برای ویدیو، وگرنه الان در خدمت تو با تیشرت کهنه نشسته بودم. یعنی ما مهماندار دیدیم موی قشنگ اومد خونه مو فرفری شد. خانم لور نزنم. ببین خب آقا برای یه این لحظه کار صبر کن. برای یه لحظه. نه این غلط بزک کردم. ها رفتنیه. این موی وز و این اینا. اخلاق توی که من اون عاشقشم. ذات یک انسان. بله. چرا زیر بغل منو حال میگیری؟ میده قلقلکی. اون من زیر بغل تو. زشته. آقا برای این پروسه شما به دستکش های اینو مثلا نمیدونم. پلاستیکی احتیاج دارین، به اینایی که مو دیواید میکنن احتیاج دارین، به این کلیپسا که ما نداریم مو رو نگه میداره احتیاج دارین. کلیپسامو همه رو نه آوردم. این سنگینه، از این سبکا که مو رو نگه نداریم میداره. دیگه. و به یه شونه ای که موقع اتوسازی اتوکشی حالا تا اون موقع با هم دیگه ما دوباره صحبت وسایلمون میکنیم. ناقصه، ما منظورم اینه که من الان دارم میگم چرا خراب شد پیو موهاش ریخت آخر ویدیو، از الان بدونید. وای فکر کن من از اون باید به نظرت من بخوام واقعا. پیشبند ببندی الان پیشبند یه قول به من میدی؟ ها. اگه موهات یکم سوختم اشکال داره؟ چیکار کنم دیگه؟ خودم عقلمو دارم دست باش. تو. خب باید پیشبند داشته باشین که ما پیشبند نداریم. برای میگم خانم یه پگاه عکس آخر با موهام نگیرم که این شکلیه، عکس ودا. عکس وداع با شهدا. موهام خدافزی نکنم به نظرت؟ گلم من قرار موهاتو انقدر قشنگ کنم که از این به بعد هر ماه سالی دو بده بالا موهاتو. من دفعه بعد که اگر خوبم بشه موهامو میدم دست تو سال بعده. چرا؟ نمیدونم. گور بابای 2000 دلار کاش میرفتم سالن. هنوز دیر نشده عشقم. بیا برو. دیدی وضعیت یارو میخواست پارچه رو بده خیاطی میگم پوفیوز اصلا نمیخوام تو بگیری. یکی بود میخواست بره آزمایشگاه، دستشویی کرده بود تو دبه، گو اصلا نمیخوام بده دستشوییمو. مثلا میگم اگه این روز تعطیلمو دارم برات میذارم با اخلاق حسنه بدون غر. پدرام یه سوال جانم. میشه یکی دیگه از پشت ببندی؟ چون اگه این رنگ بیاد من موام بلنده تا اینجا هم میاد، تیشرتمو از پشت خراب میکنه. یکی درست. دیگه هم بیار. چشم. خب خانمه گرامی پگاه جون اومدن خدمت ما. در خدمت پگاه جون هستیم، نه پگاه جون اومدن خدمت ما. خدمت ما کسی به خوش نمیاد. برای اینکه موهاشون یه موهای خیلی خشک بدش خجالت بکش. موها رو به 4 قسمت تلاش میکنیم، تقسیم کنیم، یعنی از اینجا میبریم عقب. درسته خانم جان؟ من فکر نمی‌کنم 4 قسمت بشه، از پایین بده بالا ریز ریز. باش چشم. این قسمت بندی توی کار مو یکی از مهمترین کارهاست. حالا نه خدایی جدا از شوخی میگم، چون که بهتون چیز میده، نظم و ترتیب رو یاد میده و بهتون یعنی بعضی ها رو دیدین تو همه کاری فکر میکنن سر در میارن، بلدن. 2 تا ویدیو دیدن متخصصن، مثلا یکی داره مثلا نقاشی ساختمون میکنه، یکی داره گوشت کجاست؟ هر مثلا بعضی واقعا ما تو ایرانی ها هم خیلی زیاده، هر کی هر کار میکنه ما فکر میکنیم وا خب ما که میتونیم انجام بدیم، ادعامون هم میشه. خب 2 تا ویدیو دیدی چی میگی؟ نگاه کن کارتو بکن. الان خانمای تو خونه آیا قسمت بندی چیز مهمی از کار هست یا نیست؟ کسایی که
دستشون بندی چیه؟ خانیما میخوان برن یه مور رنگ میکنن خودشون تو خونه مشتی زارت رنگو بزنن چرا سرشون. خب زارت بعد این کارو بکنی؟ بابا کارو باید درست انجام بدی. آفرین. خب این یه قسمت داریم اینجا. این گوشیتو بیار عشق من، کله رو بیار بالا خوشگلم. وقتی داریم ازدواج میکنید خیلی دقت کنید. چرا آخه؟ من میگم شوهر خوب پیدا کنن، آها. شوهری که موهاشون رو صاف کنه. بعضی شوهرها اصلا دست به موی کسی نمیزنن. خب آقا یه نکته ای که مواد گذاشتن داره اینه که اینو باید به شدت خوب اول تکون بدیم برای چند دقیقه که موادتون با هم دیگه ترکیب شه. خیلی هم مواد نمیخواد، این برای مثلا حداقل 2 بار موهای پگاه مطمئنا کافیه. حالا درشو باز میکنیم و موها هم که تقسیم، چه خوشبوه، موها هم که تقسیم بندی کردیم شروع میکنیم اینو گذاشتن. ببینیم به چه نتیجه میرسیم. دوستمون گفتش که سرعت مواد گذاری باید بالا باشه که نمیدونم چرا. و بعدش قرار همین مواد تو ولی الان موهات حدوداً فقط یه 5-6 سانتش چیزه. شما مواد گذاری میکنید، از 1 سانت مونده به ریشه مواد میذارین، میکشین و بعدش شونه کشی میکنین. چرا؟ چون که مواد رو روی خود مو پخش کنید. وقتی هم شونه کشی میکنین اصلا معلومه که تا کجا مواد باید بذارین و برین جلو. دوباره میریم جلوتر. خب آقا موهای پگاه و مواد گذاشتیم، 12 11 37 دقیقه شروع کردیم، الان 12 19 دقیقه است. حدوداً تو 40 دقیقه همه کار انجام شد. اول ریشه ها رو با دقت همه جا از 1 سانتی ریشه، از اونجایی که 1 سانتی اونجایی که مو میروید. میشه جلوی موهامو بیشتر بذاری؟ اینجا این دو خیلی زیاده. پس پایین رو دیگه ول کن، پایین میسوزه به خدا، یه بارم مواد داره. خب ببینم. بعد همه جا رو قشنگ مواد گذاری میکنیم. خوب، خیلی هم نمیخواد مواد گذاری کنید. حالا گفتم از 1 سانتی ریشه میذارید، بعدش که ریشه ها رو گذاشتین چیز میکنید، اسمش چیه؟ میایین از همون پایین ریشه میایین جلو و همینجوری به مرور ادامه کار رو میرین جلو. حالا یه تایمر میگیریم برای 40 دقیقه تا پگاه خوشگلمون موهاشو بریم صاف شلاقی کنی. آرشگره پگاه عزیزم از استرالیا اومده امروز. میخوایم موهای پگاه عزیز درست نمیخواد دیگه، دستکشت کثیفه میوالی بابا دارم میبرم اونور. خودم دستم تمیز میدم اونور. چقدر مواد استفاده کردی؟ تقریبا نصفش رفته. اون پایین رو پیاده نشه، رو زمین یه سری مواد ریخته. هر دفعه بذار قرآن بزنم، بذار این مسلمونا. الان واقعا در جایگاه قرض زدن هستی. هر دفعه خدا رو شکر هر دفعه اینو برداشت. نه تیکه انداختم بهت، نه خدا رو شکر. یه قلم یه اسکی انداخت. اینو برداشت هی ریخت. اینو با جگر منو خون کرد. این خونه الان من میدونم تیشرتم خراب شده، کاشیا خراب شده، زنا رو دیدم. بشم این که آدم بتونه قرض بزنه از هر چیزی خودش یه تواناییه. یه تواناییه. اینقدر آدم پر رو بشه که بتونه قرض بزنه راجع به هر چیزی. این چی الان سایبون من خواستم ببرمش، گفتی نه دست نزن. میدم بالا ولش کن. آره. من برم 45 دقیقه دیگه موام بشورم، در خدمت شما هستم. فقط با آب ولرم آب میگیریم. حدوداً 70% مواد رو میشوریم، 30%ش باید رو مواد باشه حدوداً. خب ما رفتیم مواد روی موهامون رو شستیم. 45 دقیقه بعد از اینکه مواد گذاشتیم رفتیم مواد رو شستم. 30% مواد قراره بذاریم رو مو باشه که هست. بعد مواد مو رو کاملا خشک میکنیم، هیچ نمی بینش نباید باشه. بعد دست بزنیم مطمئن شی که مو اصلا نم نداره. و جالبه که من الان فهمیدم که ما در همین پروسه خیلی مو صاف شد. همین الان خیلی خوب شد، ولی حالا مواد توشه، بعداً بشوریش بهترم میشه. وقت اتو کشی مهمترین. چی میخوای؟ بای این شونه شونی اون بالا اونجا باشه.
اون برتر نکن. آها. شون اتو کشی سخت ترین کاره صافی موه. هر کسی توی سالونا یا مثلا کسی میخواین بدین موهاتون رو واسه مبتدیا کار سختیه، ولی واسه کسایی که دستشون دیگه رفته تو کار چرا با اون؟ این که مگه چشه؟ تو گفتی اون تیزه از سر منو سوراخ میکنه. این بهتره، اونو ولش کن. اونی که میخواد اتو کنه خدا بهش صبر ایوب بده، از کمر و دست و پا میفته. هر تار مو رو باید 20 بار، تار منظورم دسته های خیلی کوچیک باید اتو کنید. صبر و شکیبایی میطلبه این داستان. و اتو حالا بهتون بگم داستان چیه. موادی که زدین رو روی مو تثبیت میکنه. اتو میکنید، مواد روش فعل و انفعالات آزاد میکنه و موی شما موی صافی میشه دیگه. اون حالت وزش میره. 3 روز بعد از اتو کشی نباید موهاتون رو بشورید. و استاد دوستمون که کار مو میکنه گفتش که اگه وسط اتو کشی خسته شدید میتونید اگه شب بود بخوابید، فردا ادامه بدید. اگه روزه استراحت کنید، دوباره ادامه بدید. لازم نیست که همینجوری پشت هم انجام بدین و با دقت باید انجام شه، با حوصله باید انجام شه. از من پیشنهاد به مرده گرامی، شما میتونید، تواناییشو دارید، انجام بدید، کمک کنیم به خانوماتون. همین الان که شما همچین موجودات همچین شگفتی های زمینی رو، انگار سگیم مثلا، حیوان خونگیم. خب نه همچین شگفتی هایی رو باشون تونستین زندگی کنید. یه کسی پیدا شده زن شما شده، منظورت اینه؟ یه کسی پیدا شده اینقدر به شما لطف داشته که زنتون شده، تو کلت پایینه دیگه. یعنی شما قوی تر از این که این کار رو انجام بدین، پس میتونید انجام بدید. حوصله به خرج بدین و اینکه همونجوری که پگاه گفت دمای دمای انقدر از اینایی که اینجوری حرف میزنن. آره. یه کانال یوتیوبه آقاه، نمیگم کیه، میفهمی خودتون کیه. دوستان عزیزم سلام. اون آقا رو من خیلی دوست دارم. امروز اومدیم با هم، حالا بگذاریم پدرام داره صحبت. شما اگر که میخواین خب یه جمله رو درست بگو، مخاطب مگه اسیر؟ آره منظورم اینه که اینقدر سخت نیست، انجام بدین، چیز عجیبی نیست. فقط من حرفم اینه که وسایل هر چقدر بهتر از اول داشته باشین کارتون خیلی راحت تره. مثل ما نباشید. آره ما بریم برای اتو کشی. پدرام احتمالاً از نزدیک بهتون نشون میده چه مقدار مو برمی داره و هر مو رو چند بار باید اتو کنه. و اینو میخواستم بگم که دمای اتو هم یه چیزی بین 210 تا 230 باید باشه، حالا بسته به ضخامت و پر بودن یا فر بودن موهاتون. برای موی من 210 منظورشه. آره. دیگه بقیه رو نمیدونی که. من نمیدونم، من پدیسافم، مگه میشه ندونم. میخوایم برگردیم ایران سالن صافی مو بزنیم. آی حال میدا. آره واقعا. بچه‌های عزیز، برای بچهای یوتیوبمون اول از همه به صورت رایگان. آره بچه‌هایی که یوتیوب اصلا بیاین خونمون موهاتون رو صاف کنیم. نظرتون چیه؟ کی صاف کنه؟ صاف کنی. تو داری از اونا میپرسی که بیا من موهاشون رو صاف کنم، بعد تو اینجا چیکاری؟ دوست میشیم صحبت میکنیم. تو صحبت ها رو میکنی. متوجهم. خب آقا نکته مهم اینه که خانوما معمولاً خیلی از این بیبی هیرها دارن، آقایون مثل من خیلی بیبی هیر ندارن. آقایون موهاشون یه دست پر، اصلا اینجوری کوچولو کوچولو. آره. بیبی این بیبی هیرها رو باید خیلی روش وقت بذاریم که صاف شه. بذار من نشونتون بدم واسه اینکه اگه صاف نشه کارتون بی زحمت میمونه. من اینوری بشم ببخشید. بی زحمت یعنی چی؟ نگاه کن اینجا رو میبینین، این بینگولیا کوچولوها، اینا باید قشنگ از اول صاف شن. خیلی کوچولو باید برداریم موها رو اتو کنین با حوصله تا اینکه موها جذاب و زیباشن. حالا دوباره من وسط بهتون نشون میدم. خب موهای پگاجین رو 1/4 اتو کردیم. چه برقی میزنه واقعا، شلاقی صاف. پگاجین نظر خودتون چیه؟ خیلی عالی آقا پدرام، ممنونم از سالن خوبتون.
کارمنده خیلی مؤدبی داشت. کارمندا اصلا؟ بله. هنوز خیلی مونده عشق من. خسته شدم. خسته شدی تو خسته شدی. بریم یه چرت بزنیم بیایم. نه ساعت چنده؟ ساعت 3:22 دقیقه. چقدر طول کشیدم 1/4؟ نگاهی ساعت نکن ولی 45 دقیقه شد. آره ولی خوب شد. کلا اتوکشی 4-5 ساعت کار داره. راضی بودم ازش. آره منم راضی. بعد حوصله داشته باشی. منم از کار شما قطعا راضی خواهم بود. سالن شما رو به دوستان معرفی میکنم. بله. نظرت چیه؟ عالیه. بازم میان سالن ما؟ حتما. چطوره؟ اینجاش یه خورده حالت نداره هنوز. خب احتمال داره بعد تصحیحی کنیم دیگه. اتوی تصحیحی هم آخرش داره. آخرش داره. بله. بریم الان با همین شکلی زره بخوابیم. یه ساعت دیگه بریم. واقعا شکلتو نباید عوض کنی ها؟ همینجوری بخوابیم. بخواب دیگه باش. همینجوری باید استاده بخواب. خب یه گزارش کار بهتون بدم که به کجا رسیدیم. من ما یک خوابیدیم بیدار شدیم. 1/4 ماه پگار اتو کردیم، خوابیدیم بیدار شدیم، 3/4 اتو کردیم، 1/4 دیگهش مونده. بیا دخترم پگا خانم بذار پگا خانم داره چیکار میکنه نشونتون بدم. تو هر یه قسمتی اگه 4 تا باشه بلند شدیم یه استراحت کردیم. ساعتو بگیر یه رو به 8 شبه. من دارم 2 تا سالاد آماده میکنم واسه فردا. 2 تا سالاد مشتی واسه ناهار فردا. چایی، سالاد، میوه. آره میوه میخوریم یه ذره. خب یه دور بزن خواهرم مهاجم نشون بده به خانوما. غذای سر کار ما رو دقت کنین. عاشق نخود مهاجرت تا وقتی که قبل از مهاجرتی وای میستی پلو خورش نهار میخوری. اینجا دیگه زندگی سخت. کنسرو $1. دور بزن عشق من. اجازه بده میخوام به دخترای گلم کارمو نشون بدم. نشستن زیاد خیلی بده. همش من بلندشم راه برم. بچه ها موهای ابریشمی فقط این یه تیکه مونده. این ور نشون بدم. واقعا اونقدر کار سختی نیست. واسه منی که حوصله زیاد دارم کار سختی نیست. بستگی داره که حوصله داشته باشین یا نداشته باشین. چیز خریدم. عود داریم. عود خریدم. عاشق روشن کردن عودم. 3 تا بوی خیلی خوب بود. این 3 تا رو گرفتم. مگه بقیه رو امتحان کردی که میگه بوی خوب بود؟ نه زدم به چت جی پی تی گفتم آقا ببین اینا کدوماشن همه بهتره. 10 تا بوی مختلف بود. گفتش که اینا خوبه. زندگی رو نگاه کن. فردا بعد جفتمون بریم سر کار. این زندگی ماست. اینم محل کارمونه. ما خیلی با بچه‌ها صمیمی شدیم. قبلا اصلا همچین صحنه‌ای تو خونه نشون نمیدادیم. در حال درست کردن مو یوتیوب نگاه میکنیم. یوتیوب چیه؟ چه چیزایی میبینیم؟ توی خونه ما فقط اینجور ویدیوها دیده میشه. سپایه دوربین کجاست؟ ویدیوهای کمپ. طرف رفته کمپ برم جلوی ذره. این زندگیشه. داره فیلم میبینه تو طبیعت. این مبل ما داریم. این مبلی که این آقا روش نشسته رو داریم. این میزو داریم. اون تختو داریم. آره اینو خریدیم. دستشون درد نکنه همه برنده واسه ما اینا رو فرستادن. با خیلی برنده همکاری کردیم به خاطر لطف شما که ما رو قبول کردین. یوتیوب ما رو نگاه میکنین. هرچی ویوامون رفت بالاتر برنده با همون همکاری کردن. بهمون اعتبار دادن. من یه سوال ازت بپرسم. الان همینجوری ما رو یه ور صاف یه ور گریده بذاریم چی؟ اتفاقا فردا صبح بیا جلو. یه ور گریده یه ور صاف. فردا صبح مصاحبه دارم. یعنی ساعت 11 من برم سر کار. ساعت 9 صبح یه جای دیگه مصاحبه دارم قبل از کار خودم. یکی از کارهایی که آدمو تو استرالیا میکنن همش سر یه کارن، دنبال یه کار بهترن، درآمد بالاتر. خب مثلا شرکت بزرگتر، هر جایی بهتری بری خب بهتره دیگه. خلاصه اینم از ما. من دیگه یه ذره الان مو رو شروع کنیم یا سالاد رو تمام کنم بعد؟ به نظر من موها رو تمام کنیم چون من وقتی یه کاری شروع کردم باید تمام کنم و بذار تمام شده حدوداً دیگه چیزی ازش نمونده. چیزی نم. چرا این الان خود این 45 دقیقه کار داره. آره اشکال نداره بذار انجام بدیم دیگه. باش. راضی هستی از ما رو بقیه به دوستات پیشنهاد میکنی؟ یعنی واقعا راحت شدم دیگه. از این به بعد میرم همون میام. بچه‌ها که موهاشون رو صاف میکنن ان شاءالله پری همون بیار دوباره همینجوری بمونه. یه باد سشوار نه همون بعد ماسک بزنی. یعنی وقتی این کارو میکنی باید همیشه اگه اصلا کلا مواد کار نکرده باشی دوباره برمیگردیم به ستینگ کارخونه. کار کرده مگه میشه؟ تو در حالت عادی موهاتو اوتو میکشیدی اینجوری میشد؟ ولی من آخر ویدیو که همه موها صافه ولی وقتی رفتم همون اومدم و باد سشوار گرفتم برای شما میگم که این مو همچنان صاف شد یا این صافی فقط واسه اتوئه. ولی من طبق تجربیاتی که گذشته داشتم
این مواد داره که میزنی دیگه مو رو این مواد شیمیاییه دیگه. سلام بچه‌ها. از اونجا خوب سلام کن، آینه اینجا هم هست. هلو. سلام بچه‌ها. توی خب. هیری بیری بعد خونه هم نگاه کنیم، خونه‌مون رو جابجا کنیم، کم کم وقت خدافظی همه چی به موقعش به بهترین نحو انجام میشه. حداقل یه کاری هست که انجام بدیم. بیکاری بده. خدا رو شکر. ما بریم یوتیوب تماشا کنیم. این آقایی که امروز کلا خوش گذشت. بهت نشستی و یوتیوب تماشا کردی و قهوه‌ت خوردی و این داستانا. پدرام هم باعث افتخاری بود برای پدرام. بعد کارم که تموم شه بعد موهامم انقدر کوتاه کنی. عشقم کوتاه کردن دیگه، ول کن دیگه. با موزر بزن دیگه. چرا؟ موهای من یکی از چیزایی که خدا بزنم به تخته، خدا رو شکر. خیلی لطف کرده. هرچی خدا به من قدای میدونستی این زدن به چوب توی بقیه فرهنگا هم هست، تو انگلیسی یا برزیلیا. همکار هندی اینجوری میکنه. ناکته بود. بله. دو تا اینجوری میکنه، هی میزنه به لبش. همکار هندی. چی میخواستم بگم؟ آها، خدا به من خیلی در زمینه موهام نظر کرده. خدا به همه چی در زمینه همه چی بهت نظر داشته. خوب نداد، پول نداد، زندگی نداد، موی خوب داد. موی خوب یعنی چی؟ یعنی موهای من شوهر خوب نداده، میدونی دیگه. اصلا. بله. یعنی من چه گناهی به درگاه خدا کردم شوهرم اینقدر بد شد. میخوای بشینی موهاتو اتو کنم؟ همینجوری روش یا میکنم. گوشتو بذارم لای اتو من اومدم استرالیا، موهام تا اینجا بود. میشه اینقدر دست نزنی به اون موها؟ 1 سال و نیم استرالیا این چه برقی میزنه ولی خداییش. آفرین. عشق کنید چقدر موهام قشنگه. من عشق کنم. تو اصلا چی رو هوا زدی؟ این کفتر بازا هستن رو هوا کفتر میزنن. آره اون ویدئوی هست، ویدئومون اونجا که بچه‌ها ببینن داستان آشنایی ما رو، بدونن که چه قلابی انداختی، چه شاهماهی موسیقی ایرانی رو گرفتی. چی شد؟ چرا که داری مشغول کار دیگه میشی؟ اعتراف کن، گناهانت کاسته میشه. بیا چی شد؟ بحث عوض کردی؟ بچه‌ها خوشون قاضی ان. قاضی جلو قاضی و ملق بازی. بله. استاد تارهای کوچکی از مو رو برمی‌دارن. یعنی استاد داره موه شونه میکنه، نگران اینه که پگاه حوصله‌اش سر نره، به که سریعتر موهای بیشتری ورداره، مثلا سنبل کاری کنه. این داستانا قهوه درست میکنه، یوتیوب میذاره. شوهر بد همینه. علائم شوهر بد اینه که به شما رسیدگی کنه، برای شما قهوه بیاره. واقعا علائم شوهر بد اینه، خداییش. منم نظریم همین هست. ما اینجا دم گوش خیلی حساس، خداییش، چون که گوش خیلی سنسیتیوه و خیلی هم همینجوری که می‌بینی اون بر صورت همون وقت موی فر زیاد داریم. اجازه بدارم حرف میزنم دیگه. بعد خیلی جای حساسیه، واسه همین واقعا سخته اتو کردنش. یه چیزی اختراع کردیم برای دم گوش. بچه‌ها میدونن توی آرایشگاه وقتی میخوان رنگ کنن موها رو یا اتو کنن، در گوش چیزی میذارن که بهش میگن گوشی. دستکش گوش. حالا ما دستکش رو اختراع کردیم، میندازین رو گوش راحت، برای اینکه گوش رو پروتکت کنه از گرما. چون اون برد که داشت اتو میکرد تمام گوشم داشت میسوخت، چون که اتو نزدیک صورت میشه کلا یه ذره داغه، به صورت حرارت میزنه، صورتم که حساس، اگه صورتم بسوزه دیگه پدرام میره یه زن دیگه میگیره. منتظر هم داستانم هستا. من که یه زن دیگه بگیرم؟ آره. منتظری من بسوزم بری یه زن دیگه بگیری. انگار مثلا مسابقه سوختی من میرم زن میگیرم. الان سوختی؟ الان مال یه توهی هیری بیری یه دونه چسبوندی به صورتم. اب نداره، بزن. بچه ها از همینجا به اونایی که مو ندارن تبریک میگم. خجالت بکش. دردسر کمتر. آی چرا؟ همینجوری بالاخره یه بگم دیگه این زیر. خلاصه ما بریم یوتیوبمون رو ببینیم آقا پدرام اتوشو بکنه. یعنی یه جوری قیافشو میکنه انگار من همین الان سوزوندم. نه نزدیک صورتم میشه حرارت میخوره بهم، یهو فکر میخوام بسوزم. خب فوقش میسوزه دیگه، بعد من میرم یه زن دیگه میگیرم. بچه‌ها فعلا بای تا موهای من تموم شه. عشق من خوشحاله الان دیگه. به به ساعت 9 شبه و بالاخره موهاش تموم شد. نظر چیه؟ خیلی کلم سبک شد. حالا با این مو الان کلم قشنگ بوی مواد میده، یعنی هنوز 30% مواد رو موهامه. بعد این مو رو 3 روز تحمل کنم تا برم همون چه برقی میزنه ولی. آره خیلی خوب شد، خیلی سبک شد.
الان فقط مرحله کوتاهی مونده، بریم یه خورده کوتاهش کوتاهش کنیم. ول کن دیگه عشق من. نه تو رو خدا کوتاهش میدونی پاییناش دیگه اصلا دمیج میشه دیگه، بیاد بالا در بهتر میشه. بعد همین دیگه عالی شد. خوب بود؟ دوست داشتی؟ مسئله ما اینه که نباید موهاتون رو گیره بزنید، نباید شوهر نمونت ماچ کن. ممنونم. خیلی خودت گفتی من چیکار کنم؟ ولی خیلی عالی خیلی شد. جذاب شد. آره. ولی واقعا فقط تایم زیاد میبره وگرنه سخت نیست آره اصلا. گردن درد و بش من که نشستم چوب میشم، پدرام که وایساده چوب میشه. ولی خب بریم به نظر کوتاهش کنیم من- ببینیم چی به میشه. نظر من چقدر آدم جذاب میشونن، شد. چی من کاری دوست نیست که دارم. آدم من نتونن. دوست داشتم. بریم کارمو انجام بدیم. بریم بای. چرا دست از سر من ور نمیداری؟ با من خودم استرس دارم موهات خراب کنم، هی منو وارد لول های دیگه میکنی که موهات آخرش خراب شه ما هم دعوام کنیم. پدرام جانم. پیچیده از صدا اکو میشه، خب سرم رفت. الان من با موزری که ریشمو میزنم بیام موهای تو رو کوتاه کنم، چرا باید کوتاه کنم؟ اینقدر چشم. دیدی مثلا به مامانا من با این بعد موهاش کوتاه کنم. میکنن همه آرشگره با بابا هم پهن‌تر این نگاه کن. رنجه میشه این. موامو چک و چکو نکنیم که هجو کله. دیگه همینه دیگه شما. به مامانامون هر وقت میگفتیم موامونو بزن، من چرا دمپاییمو در نیاوردم؟ دیگه دیره من در نیاوردم. فکر نکن. اصلا دمپاییمو در بیارم، مو میره توش. الان میخوای بره همون. مامانامون همیشه از حرصشون بیشتر میزدن، ولی آرایشگاه که میری میگی انقدر بزن همونقدر میزنه، چون میترسه بلند شی عصبانی شی بهش بگی خانم چرا اینقدر مومو زیاد زدی. مسئله اینه که من توی این موقعیت باید این مجسمه وایسم. مجسمه حرفم نمیزنه. من که مجسمه نیستم، من آدمم. دقت کن. الان بگی دقت کن یا نکن. به نظرت فرقی داره؟ تکو نده. تکو نخور. بایسته باید اینا همه عقب باشه، مطمئن باشه که اینا روز پرکاری بودا. من به یه روز تعطیل دیگه نیاز دارم. منم همینطور. خیلی امروز خسته شدم. نشسته بودم ولی خسته شدم. خسته نباشی عشقم. سلامت بشی. خب عالی شد. عالی یه شد. پسر عروس داریم عروس. قند و عسل داریم. فقط ما رو تو همون مریده بودن. خب در بیار دیگه. چیو؟ تو خودت داری تو همون وایستادی. شیشه نزنی به شیشه. نه برو بیرون برو بیرون. ببینم. رو موها وای نستی. ببینم اوه. چیه ببینی بیرون دیدی دیگه چی مثلا من چه تغییری کردم یهو الان جنیفر لوپز که نشدم. خب پگا باید موهاشو بشوره با ماسک. بشورم خوش کنم بیام ببینم بعد از اینکه آب میکشم مواد کاملا میره این مو همچنان صافه یا الان به خاطر اتو صافه؟